یه گوشی جذاب و خفن از شیائومی، پرچمدارش که شیائومی که تازه وارد بازار ایران شده، قیمتی 38 میلیون تا 40 میلیون تومان هستش. با هم در ادامه ویدیو می‌خوایم بپردازیم که آیا ارزش خرید داره یا نه. پس تا آخر ویدیو همراه من باشید، لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. بریم سراغ ویدیو. سلام به بازای دوست داشتنی، من محمد پارسادم. بگیسم خیلی خوش اومد به این ویدیو جذاب دیگه. ما بپردازیم به پرچمدار شیائومی، یعنی شیائومی 13. بریم از طراحی شروع کنیم. طراحی تمام شیشه می‌بینیم. پنل پشت شیشه است، پنل جلویی طبیعتا شیشه است. گوله گرس 5 محافظت شده این شیائومی 13 و گواهی نداره متاسفانه. حالت یه حس آیفونی به آدم دست میده. دوربیناش و اینا حس گوشی های آیفون رو به آدم دست میده. یعنی اینا که آیفون دست گرفت یه جورای شبیه آیفونه. حال طراحیش و اینا یه جور شبیه آیفون هستش. و دوربین از سمت چپ بالا قرار گرفته. یه دوربین 50 مگاپیکسلی اصلی و یه دوربین اولترا واید 12 مگاپیکسلی و یه دوربین تلفوتوی 10 مگاپیکسلی ما میبینیم توی قاب دوربینا. و اینجا ما توی پنل جلویی دوربین سلفی 32 مگاپیکسلی توی پانچول اونجا ببینیم حفره‌ای که حاشیه‌های کمی هم داره. و دور گوشی فلزی هستش. بالای گوشی 2 تا میکروفون و مادون قرمز یا آیر بلاستر ما میبینیم. پایین گوشی خشاب سیم کارت و درگاه تایپ سی و از اون ورم یه دونه اسپیکر میکروفون میبینیم. اسپیکر و میکروفون میبینیم زیر گوشی. بغل گوشی هم دکمه ولوم و دکمه پاور رو میبینیم که حس کرده است انگشت روی نمایشگر قرار گرفته. این از طراحی این گوشی. بریم سراغ بخش صفحه نمایش گوشی. یه صفحه نمایش AMOLED با کیفیت دشت، رزولوشنش دشت در 240 میبینیم. 2400 عذرخواهی میکنم که صفحه نمایش به شدت با کیفیته. یه روشنایی داره با ظرفیت. یه روشنایی داره 3900 نیت، یعنی تمام. البته که وقتی تو نور مستقیم آفتاب قرار میگیره ممکنه که روشناییش بیشتر هم بشه. پس دیگه کامل توی روشنایی S23 اولترا رو گذاشت تو جیب کوچیکش. این از این. و خب رفرش ریتش هم که طبیعتا باید 120 هرتزی باشه که هست. صفحه نمایش خلاصه خیلی با کیفیت و جذاب و طیف رنگی ها خوب و اون دیتیل خوبی به شما میده. جزئیات فوق العاده، شارپنس صفحه نمایش فوق العاده است. اغراق رنگیش، طیف رنگیش، همه چیش خوب صفحه نمایش. حالا توی جمع‌بندی باز بهش میپردازیم. بخش دوربینا چه خبر؟ یه دوربین با ظرفیت 5000 با ظرفیت کلا دیگه رد دادم. یه دوربین 50 مگاپیکسلی یعنی واید اصلی داره که دیتیل شارپنسش خوبه. داینامیک رنجش مناسبه، یعنی کلا چیزی از این انتظار بیشتر از این یا کمتر از این انتظار نمیره از یه گوشی پرچمدار. یعنی از همین قبل باید ازش انتظار داشته، یعنی یه دوربین خوب و جمع و جور و خفن. و یه دوربین فوق العاده داره، فوق العاده. یه واید اصلی فوق العاده. وایت بالانسش عالیه. داینامیک رنج اون حاشیه‌های مشکی و سفید رو به خوبی نمایش میده. همه چیش فوق العاده است. یه اولترا وایتش زیاد تو توهم نیست. لبه ها به هم ریختگی کمی داره توی اولترا واید. یه تلفوتو هم که داره دیگه 10 مگاپیکسل تلفوتوش هم کارو جلب میکنه. توی دوربین پورتره چیه؟ توی عکسای پورتره هم کار تمیز براتون سوژه است، بک‌گراند جدا میکنه. و دوربین سلفی یه دوربین 32 مگاپیکسلی داره که دیتیل، شارپنس، ایوجاش، وایت بالانس همه چی خوبه توش. و پورتاش هم که فوق العاده است. حالا بریم بخش ویدیو این گوشی، بخش فیلم برداری. یه فیلم برداریش 4K 60 فریم میگیره و 8K 24 فریم هم میگیره. از اون ور 1080 120 فریم و 260 فریم و این چیزا رو هم میگیره. فوق العاده است. میشونید روش حساب بکنید برای فیلم برداری. فیلم برداریاش همه با کیفیت و اون
زنده است رنگا توی فیلم برداری. و از اون طرف دوربین سلفی یه بای بزرگ و اساسیه توی این گوشی، پرچم داره 40 میلیون تومانی که یعنی فیلم برداری سلفیش فقط درصد صفره میگیره. آخه این یعنی چی؟ من آقای شیائومی این یعنی چی؟ من واقعا درک نمیکنم. حالا بگذاریم. و این از دوربینش بود. بریم سراغ بخش بعدی، یعنی بخش باتری. یه باتری داره با ظرفیت 4500 میلی آمپر. یه آداپتور تو باکسش داره که سامسونگ اصلا کلا فراموش کرده همه چیو، حتی قاب، شارژر، هندزفری، هیچی تو سامسونگ نمیبینیم. اینجا قاب ژلیو میبینیم، اینجا سوزن سیم کارت رو میبینیم، اینجا آداپتور رو میبینیم، اینجا کابل شارژ رو میبینیم. خلاصه عالی هستی شیائومی تو. و یه آداپتور با توان 67 وات میبینیم که توی 45 دقیقه به گفته شیائومی 0 تا 100 رو شارژ میکنه این آداپتور، که 1 ساعت کال آف دیوتی بازی کردن هول هوش 16% شارژش رو کم میکنه. این از بخش باتری ها. بریم بخش بعدی، بخش جذاب پردازنده که توضیح زیاد آنچنانی نمیتونم بدم چون چیز خاصی نداره. شما یا میخواید بازی کنید یا میخواید وبگردی کنید. پردازنده این گوشی اسنپدراگون 8 نسل 2 که بهترین پردازنده اندرویدی ها رو ما اینجا میبینیم که در حال حاضر کوالکام ساخته این پردازنده رو. اسنپدراگون 8 نسل 2 که اصلا ببینید حرفی نمیمونه توی محیط کاربری، اصلا تمام. توی بازی چه اتفاقی میفته؟ توی بازی خب با نهایت کوالیتی، با نهایت فریم ریت میتونه بازی ها رو براتون اجرا بکنه به نحو احسن، روون، بدون لگ، بدون کندی، بدون هیچ. و تنظیم حرارتی خوبی هم داره، به خوبی میتونه حرارت رو کنترل بکنه. یعنی بعد 1 ساعت که مثلا شما بازی میکنید گرمای عجیب غریبی رو نبینید، عادی یه گرمای خیلی کم به شما منتقل میکنه. چیز عجیب غریبی هم نیست که دیگه یه گوشی حداقل باید گرم بشه وقتی با طبیعیه که وقتی گرم بشه مثلا تو 1 ساعت و نیم بازی میکنی، بازی گرافیکی سنگین مثل کال آف دیوتی موبایل. و داینامیک هم داره صفحه نمایشش، یعنی از 60 هرتز تا 120 هرتز رو به راحت خودش سویچ میکنه اتوماتیک. وقتی مثلا شما کاری نمیکنید، مثلا وقتی یه صفحه ثابت هستید روی 60 هرتز میاد، وقتی دارید کار میکنید میره روی 120 هرتز. این از این. و نسخه بلوتوثش 5.3 با میای 14 عرضه شده این گوشی. خب بریم سراغ بخش بعدی، یعنی بخش اسپیکرها. اسپیکر استریو، یه بلندگوهاش اسپیکراش استریو هستش که بیس، تفکیک، خروجی همه چیش فوق العاده است. آقا یکی از بهترین اسپیکرها رو توی گوشی‌ها داره شیائومی، فوق العاده است. از S23 معمولی هم که همین 40 تا 45 میلیون تومان، حتی گرونتر از خودشه، خیلی بهتره. فوق العاده است این گوشی اسپیکراش، واقعا حرفی برای گفتن نمیمونه. و با نسخه سیستم عامل اندروید 13 عرضه شده این گوشی به همراه میای 14. خب این از این. بریم سراغ بخش جمع‌بندی. بخش طراحی این گوشی 10 میگیره. من به شخص خیلی دوست دارم این گوشی رو. توی بخش طراحی فوق العاده است. گوشی خوش دسته، 185 گرم وزنشه. و توی بخش صفحه نمایش هم از 10 بهش 9 میدم چون یه صفحه نمایش بسیار با کیفیت داره. پای با S23 یعنی داینامیک AMOLED 2X داره. تقریبا S23 مثلا اینجاست، شیائومی 13 اینجاست. مثلا یه مقداری کیفیت رنگ S23 بهتر از شیائومی 13. رقیب سرسخت و جدیش هستش، جدیه S23 هست. حالا این از این. بخش بعدی یعنی بخش دوربینا، از 10 بهش 9.5 میدم چون دوربین فوق العاده هم داره. و بخش باتری هم از 10 حالا 8.5 9 میدم، به خاطر اینکه باتریش ظرفیتش پایینه ولی خب شارژ دهیش خوبه. و بخش پردازندش که حرفی برای گفتن نمیمونه. 10
اسپیکرم که از 10 اسپیکر به وجرتون میاره، فوق العاده است اسپیکر این گوشی. و حالا برید بخش نهایی میپردازیم ببینیم آیا این گوشی ارزش خرید داره یا نه. بله ارزش خرید داره. توی باز قیمتی 256 گیگ رم 12 گیگش و پک گلوبالش هولوش 38 میلیون تا 41 میلیون تومان هستش، بستگی به رنگ بندی یا رنگ های مختلفش داره. من به شخص رنگ مشکیشو از همه رنگاش بیشتر دوست دارم. رنگ آبی و سبزش هم فوق العاده است. البته که من شیائومی 13 پرو رو از نزدیک دیدم قبل از اینکه عرضه بشه توی نمایشگاه، فوق العاده بود کار کردم باهاش. مثل هم هیچ فرقی با شیائومی 13 نمیکنه، یه فرقای فقط جزئی داره. حالا کار نداره دیگه، چون وقت خیلی ویدیو طولانی شد دیگه باید کاتش کنیم. مرسی تا آخر ویدیو همراه من بودید. لایک، کامنت و سابسکرایب یادتون نره، باعث دلگرمی منه، چون من هر چی دارم از انرژی تک تک شماست. مرسی وقت گذاشتید تا آخر ویدیو همراه من بودید. تا یه ویدیو دیگه، خداحافظ.